میارد که حضرت میگد شب خواب بودم. خودی همین امام مالک ابن انس میگوید در خواب میگد یک شخصیت را دیدم، به صورت یک شخصیت بود. میگد از او سوال کردم تو کی هستی؟ حضرت میگد در جواب گفت من ملک الموت هستم. با شنیدنی میگد نام ملک الموت لرزه در وجود من پیدا شد و از او پرسان کردم مادامی که تو ملک الموت باشی، من امام مالک ابن انس هستم، از عمر من چند باقی مانده است؟ امام مالک میگد ملک الموت میگد چیزی از سخن بر من نگفت، فقط میگد دست چه میگه بلند کرد، همین رقم 5 را بر من نشان داد، اشاره 5 کرد و همین میگد من از خواب بیدار شدم. میگد در تعجب ماندم این اشاره ملک الموتی که بر 5 اشاره کرد، این 5 روز باشد، این 5 هفته باشد، این 5 ماه باشد، این 5 سال باشد. حضرت میگد از بس که ابن سیرین که تعبیر خواب میکرد در او زمانها که زنده بود، یک مکتوب میگد با او ارسال کردم و این خواب خدا بر او حکایت کردم. جواب آمد امام مالک این خوابی که تو دیدی و آن ملک الموتی که تو دیدی این حق است، اون ملک الموت بود و آن 5 که بر تو اشاره کرد، اون 5 روز، 5 هفته، 5 ماه و 5 سال نشان نمیدهد، بلکه این 5 معنای آیتی هست که ملک الموت بر تو یک درس داد که این 5 چیزی هست که در قرآن موجود است، در پاره 29 از قرآن موجود است که این 5 چیز را بغیر خدا گفت ملک الموت کسی نمیداند. این اشاره ملک الموت به سوی تو بوده ای امام. این 5 چیز چی بود؟ و این آیت میگه ابن سیرین در مکتوب با ابن انس، مالک ابن انس ارسال کرد که خداوند در قرآن میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الله عنده علم الساعه و ينزل الغیث و یعلم ما فی الارحام و ما تدری نفس ماذا تکسب غدا و ما تدری نفس بأی ارض تموت. صدق الله العظیم. این 5 چیزی که الحال از آیت بر شما خواندم، اینا چی معنا دارن؟ ان الله عنده علم الساعه، ملک الموت اون 5 انگشتی که بر مالک ابن انس نشان داد این بود که یکم قیامت بجز خدا کسی نمیداند که ساعتش کی است، کی قیامت می شود، این خدا میداند. ان الله عنده علم الساعه و ینزل الغیث، باران به فایده انسان میریزد یا به ضرر انسان میریزد، این خدا میداند. و یعلم ما فی الارحام، سیومش در شکم مادر اون فرزندی که هست بدبخت است یا نیکبخت، این خدا میداند. و 4م چیزی که این آیت میگوید این است و ما تدری نفس ماذا تکسب غدا، فرزند آدم نمیداند که پگاه به سر او انسان چی آمدنی است. او انسان در مصیبت میزند یا در خرسندی، در قید حیات است یا در قید ممات، این خدا میداند. 5م چیزی که این آیت دلالتی میکند این است و ما تدری نفس بأی ارض تموت، فرزند آدم نمیداند که در کدام سرزمین جان او قبض کرده می شود. این 5 چیزی بود
ملک الموت به مالک ابن انس اشاره کردند. مقصد من از این قصه و از این آیه چی هست؟ پدرای عزتمند، برادرانی که همه ما و شما را مرگ انتظار است، در گریبان همه ما و شما کشال است، آویزان است. فقط منتظر است که کدام وقت از جانب خدا امر می شود که قبض کن، همینش انتظاری است. و ما و شما نمیدانیم که آیا تا فردا زنده هستیم یا نه. ما و شما نمیدانیم که تا جمعه دیگر در این مکانی که ما و شما نشسته هستیم اینجا دا کی میشیند؟ آیا من میشینم یا شخص دیگر میشیند؟ آیا زنده هستم یا نه؟ ایرا خدا میداند. از این خاطر این عمری که سرمایه عمر حیات ما و شماست، اینا به قدرش برسیم. چندین غم مال و حسرت دنیا چیست؟ عمر خیام میگوید چندین غم مال و حسرت دنیا چیست؟ هرگیز دیدی کسی که جاوید بزیست. این چند نفس در تن تو عاریتی است، با عاریتی باید زیست. این نفس هایی که در وجود شماست، میگد عمر خیام، اینا عاریت هستند. عاریت چی رو میگن؟ من یک همسایه را یک بیل است، یک تبر است میتم و بر اون مهلت میتم که فردا بیل یا تبری مرا پس بگردان. این عاریت میگوین. یعنی این جانی که در وجود ما و شماست، ایرا خداوند عاریت داده است که فردا من میگیرمش، این ابدی در بدن تو نمیسته. از این خاطر چندین غم مال و حسرت دنیا چیست؟ چرا ما و شما غم دنیا ما میخوریم، غم فرزند میخوریم، از سحر بیدار میشیم غم پول، غم مثال استراحت معیشت ما میخوریم، لکن غم حیاتی که ساعتش رفته است غمی را نمیخوریم. ما نمیدانیم که این امیدی که سحر کردیم برای دسترس کردن مال دنیا، آیا اون مال به دست ما میرسد یا نه، ایش غمش نمیخوریم. بیا خدا رحمت کنه سعدی را، بیا ای که عمرت به 70 رفت، مگر خفته بودی که برباد رفت. ای انسانی که عمرت به 20 به 30 تا 70 رسیده است، بیدار شو، میگد که برباد رفتی سی، ساعتهای تو همه به غفلت گذشتی سی. زی 50 دیرم 5 اگر کم شود، دلت ریشی سر پنجه غم شود. چو 50 سالت برون شد زی دست، غنیمت شمر 5 روزی که هست. از 50 سومت 5 سومش کم شود، تلخکف میشه که میگد در اندوه میغلطی، غمگین میشه که 5 سومی من از دست من رفت. این 50 سال عمر رفته است، این دیگر بر پول خریدن می شود و این را بازگشت هم ندارد. برای دل تو نمی سوزد، برای بیهوده رفتن این دل تو نمی سوزد. اگر مرده مسکین زبان داشتی، حضرت در آخر میگوید اگر مرده مسکین زبان داشتی، با فریاد و زاری فغان داشتی. اگر مرده وقتی میمرد، وقتی که میگد انسانها در نظر میکند حیات بیهوده ما و شما را وقتی میبیند، میگد اگر زبان میداشت با تمام آواز فغان میکرد که شما به قدر عمر خود برسید. لیکن سر افسوس که دیگر عمر ما و شما عمر دوباره نیست. اینا فراموش نکنین. خدا در قرآن ما و شما را تذکر میدهد ولا یؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها والله خبیر بما تعملون. وقتی بنده میگوید خدایا مرا یک بار دیگر زنده بگردان، مرا کم تر دیگر مهلت عمر ما دراز کن، من بنده صالح میشم، من بر یاد تو میشم، من در فکر تو میشم. لیکن خدا چی میگه؟ ولا یؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها. خدا میگه هرگز ای بنده دیگر بازگشت برای تو نیست.
هر وقتا اجل تو بالای تو آمد دیگر بازگشت نداری. والله خبیر بما تعملون. خدا میدانست که تو کدام عمل در دنیا انجام میدی. دیگر این بازگشتی تو، افسوسی تو در دنیا بر تو فایده داشت، در اینجا دیگر بازگشت و افسوس کاری ندارد دیگر. از این خاطر پیش از آنی که افسوس میخوریم، پیش از آنی که پشتی دست میگزیم، اینها را ما و شما کاری کنیم که در دنیا افسوس شو بخوریم و در دنیا پشتی دست بگزیم. برای چی مثال امروز از من نمازی با جماعت ترک شد؟ برای چی امروز حق بندگی خدا را من نکردم؟ اینا را ما و شما در دنیا افسوس شو بخوریم، نه در قیامت و نه در گور. پیش از همه آمد به زمین آدم و حوا. پیش از همه آمد به زمین آدم و حوا. کو یوسف و یعقوب، کجا شد زلیخا؟ کو خسرو و شیرین وطن کرده به صحرا؟ کو لیلی و مجنون، کجا وامق و عذرا؟ از جور فلک چاکی گریبان همه رفتن. البته همه رفتن و ما و شما در نوبت ایستادگی هستیم. از این خاطر فراموش نکنیم چگونه ای که رسول اکرم هر روز در یاد مرگ بدن، ما و شما در یاد مرگ بسیارتر باشید. فراموش نکنیم. انشاءالله اگر ما و شما فراموش نکنیم، عاقبت ما و شما نیک می شود. بهترین بنده، هوشیارترین بنده همون بنده ای هست که فقط در یاد مرگ هست. البته این موعظه چگونه ای که جمعه پیشین ذکر کردیم، باز چند جمعه دیگر میتواند که به خود بگیرد، به خود مغلوب بگرداند، لیکن فکر میکنیم که همینش البته کفایت کننده هست. برای آدمی با عقل، برای آدمی با فهم، برای آدمی که ایمان کافی دارد، انشاءالله همینش کفایت کننده هست. الحال توجه میکنیم به سوال هایی که از جانب